درود به شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با مشروع خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. امروز چهارشنبه 13 دسامبر 2023 میلادی برابر است با 22 آذر ماه سال 1402 خورشیدی. دو نهاد حقوق بشری نشان شجاعت مجید رضا رهنورد را همزمان با سالروز اعدام این معترض ایرانی در کانادا به ماشالله کرمی و فاطمه سپهری اهدا کردند. این نشان طی مراسمی از سوی دو سازمان اتحاد جهانی علیه تبعیض و بنیاد مهدی امین، بنیادی نامگذاری شده به نام یکی از مخالفان جمهوری اسلامی که دو سال قبل در کانادا کشته شد، روز سه‌شنبه 21 آذر ماه به این دو زندانی سیاسی و دادخواه در ایران تعلق گرفت. ماشاءالله کرمی، پدر دادخواه محمد مهدی کرمی، معترض اعدام شده در کرج است که در حال حاضر در زندان قزل‌حصار استان البرز به سر می‌برد. فاطمه سپهری، زندانی سیاسی مخالف جمهوری اسلامی، هم در زندان وکیل‌آباد مشهد زندانی است. سلمان سیما از برگزار کنندگان این مراسم در شبکه اجتماعی ایکس نوشته است که شماری از زندانیان سیاسی پیشین ایرانی، برخی فعالان حقوق بشر ونزوئلایی و کوبایی و تنی چند از نمایندگان پارلمان و خانواده‌های کودکانی که گروگان شبه نظامیان فلسطینی حماس هستند، در مراسم اهدای نشان مجید رضا رهنورد به دو زندانی سیاسی در ایران حضور داشتند. مایکل پارستا از مقامات دولتی استان اونتاریو در کانادا در سخنانی در این مراسم روند رسیدگی به پرونده مجید رضا رهنورد را محاکمه ساختگی خواند که کل آن 23 روز طول کشید و تاکید کرد که او به دادرسی عادلانه و وکیل انتخابی دسترسی نداشت و برای پذیرش اتهامات تحت شکنجه بود. او گفت که با این حال مقامات جمهوری اسلامی تا لحظه آخر ناراحتی مجید رضا رهنورد را ندیدند و این معترض گفت می‌خواهم مردم شادی کنند. این مقام ایرانی تبار دولت کانادا ابراز امیدواری کرد که ایران پیروز خواهد شد و دموکراسی بار دیگر به ایران باز خواهد گشت. علی شریفی زارچی، استادی که خود از دانشگاه شریف اخراج شده، در شبکه ایکس از استعفای یک استاد دانشگاه شریف بعد از احضار و بازجویی خبر داد. او نام این استاد را اکبر جعفری عنوان کرده و نوشت که وی جوانترین استاد تمام فیزیک دانشگاه شریف، متخصص مواد کوانتومی و عضو هیئت مدیره انجمن فیزیک ایران است. آنطور که شریفی زاچی نوشته، آقای جعفری که در پی حمایت از دانشجویان در بقایای سال پیش احضار و بازجویی شده بود، با ارسال نامه‌ای به اعضای هیئت علمی شریف از استعفای خود خبر داد. طی سالهای اخیر دخالت نهادهای امنیتی در دانشگاه‌ها به اندازه‌ای افزایش یافته که علاوه بر دانشجویان، استادان معترض هم از سوی حراست دانشگاه و نهادهای امنیتی احضار و بازجویی می‌شوند. حسین سلامی، فرمانده کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، برخی گزارش‌های نگران کننده در مورد مهاجرت انبوه پزشکان و پرستاران را جنگ روانی و تبلیغات منفی و دروغ دانست. سلامی روز 21 آذر ماه در جشنواره علمی تحقیقاتی باقرالعلوم وابسته به سپاه پاسداران گفت: زمانی نیازمند انبوه پزشکان پاکستانی و هندی بودیم و مردم برای درمان بیماران به خارج از کشور می‌رفتند، اما اکنون همه معادلات برعکس شده است. پیش از این علی فدوی، جانشین فرمانده کل سپاه پاسداران، در روز 16 آذر ماه موج مهاجرت پزشکان و پرستاران را برنامه ریزی دشمن خوانده و تاکید کرده بود که از تک تک پزشکان و پرستارانی که رفتند مطلع هستیم، میدانیم چه بیمارستانی میروند و چقدر حقوق میگیرند. چون بیشتر از همه مطلع هستیم، خیلی بیشتر از همه قصه میخوریم. موج فزاینده مهاجرت پزشکان و پرستاران در چند ماه اخیر در پی شرایط وخیم اقتصادی و سیاسی در ایران به نگرانی‌های گسترده در این زمینه دامن زده است. خبرگزاری رسمی قوه قضاییه جمهوری اسلامی از اجرای حکم اعدام ضارب عباس علی سلیمانی، نماینده پیشین مجلس خبرگان رهبری، خبر داد که اردیبهشت ماه امسال با شلیک گلوله از پای درآمده بود. بر اساس این گزارش، این حکم سحرگاه چهارشنبه 22 آذر ماه با حضور خانواده عباس علی سلیمانی در زندان بابل به اجرا درآمده است.
رسانه‌های ایران روز ششم اردیبهشت ماه خبر داده بودند که نماینده پیشین رهبر جمهوری اسلامی در استان سیستان و بلوچستان به ضرب گلوله نگهبان یک بانک در شهر بابلسر کشته شده است. برخی منابع حقوق بشری شامگاه سه‌شنبه 21 آذر ماه از تعویق موقت اجرای حکم اعدام سمیرا سبزیان، کودک همسر متهم به قتل همسرش خبر داده و اعلام کردند که او به بند عمومی زندان قرچک ورامین بازگردانده شده است. خبرگزاری هرانا به نقل از یک منبع آگاه از نزدیکان خانم سبزیان نوشته است که این اقدام در پی اخذ مهلت چند ماهه صورت گرفته و خانم سبزیان بعد از انتقال به انفرادی قدرت تکلم خود را از دست داد. همچنین هنگام بازگشت به بند قادر به راه رفتن نبود و با ویلچر منتقل شد. سمیرا سبزیان کودک همسر و مادر دو فرزند 10 و 17 ساله حدود 10 سال قبل به اتهام قتل عمد همسرش به قصاص نفس محکوم شد. سازمان حقوق بشر ایران پیش از این گزارش داده بود که دو فرزند خانم سبزیان ملاقات آخر با او را انجام دادند و حکم اعدام او قرار بود که بامداد امروز چهارشنبه 22 آذر ماه اجرا شود. سروان علی بیات فرمانده یگان نوپوی زنجان در جریان یک رزمایش نیروهای یگان ویژه نیروی انتظامی کشته شد. خبرگزاری تسنیم روز سه‌شنبه با اعلام این خبر نوشت که اوایل این هفته رزمایش تخریب یگان ویژه زنجان برگزار شد. به نوشته تسنیم در یکی از عملیات‌های این رزمایش موج انفجار حاصل از تمرینات سبب شد که 3 تن از نیروهای یگان ویژه زنجان به نام‌های علی بیات، رحمان محبی و سجاد کرمی مصدوم و به بیمارستان آیت الله موسوی منتقل شوند. بعد از 3 روز بستری شدن این 3 نیروی یگان ویژه، سجاد کرمی و رحمان محبی ترخیص شدند، اما سروان علی بیات دچار مرگ مغزی شده و به گفته حسن بختیاری رئیس دانشگاه علوم پزشکی زنجان پیکر او جهت اهدای اعضا به تهران منتقل شد. خبرگزاری فارس از علی بیات تحت عنوان فرمانده یگان نوپای زنجان نام برده. نوپای یکی از زیر مجموعه های یگان ویژه جمهوری اسلامی است که برخی منابع از آن به عنوان نیروی ویژه پاسداران ولایت یاد کرده و یکی از مأموریت های اصلی آن را سرکوب اعتراضات مردمی دانستند. در 20 روز از اعتصاب قضایی زهره سر، زندانی سیاسی محبوس در بند زنان اوین یک منبع آگاه خبر داد که او در پی رد پیشنهاد همکاری با سپاه و سپس تهدید مقامات سپاه با خوردن تعداد قرص اقدام به خودکشی کرد. این منبع با وثق روز چهارشنبه 22 آذر ماه گفت که روز سه‌شنبه 21 آذر ماه ساعت 4 بعد از ظهر مقامات سپاه در دفتر حفاظت زندان به زهره سر پیشنهاد همکاری دادند و بعد که او قبول نکرده تهدیدش کردند که کلیه پرونده هایی که منع تعقیب خورده را به جریان میاندازیم. بنا به گزارش این منبع آگاه، زهره سرب که از این اظهارات تحت فشار روانی قرار گرفته بود در ساعت 6 بعد از ظهر 30 قرص آلپرازولام می‌خورد. بعد از این اقدام مقامات زندان شامگاه سه‌شنبه زهره سرب را به بیمارستان لقمان منتقل کردند و کادر درمان در آنجا این زندانی سیاسی را شستشوی معده دادند. بر اساس اظهارات منبع مطلع، زهره سرب که تا حدود 2 ساعت قبل در بیمارستان بوده همچنان اعتصاب را نگه داشته و گفته است که این بار با جانم مقابلشان می ایستم تا حقم را بگیرم. بینندگان هنشمند، در لحظه توجه شما را به پیام های بازرگان جلب می کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99 معتبر برا. شمایی که بیزینس رو در دوران سخت و طاقت فرسای کرونا حفظ کردید و حقوق تمام کارمندانتون رو به طور کامل پرداخت کردید، حالا نتیجه اون رو ببینید. دولت به شما در ازای هر کارمند 26,000 دلار پرداخت میکنه. بله، 26,000 دلار. آیا شما در زمان پندمیک باز بودین و حقوق پرسنلتون رو پرداخت میکردین؟
بله ما در زمان پندمیک باز بودیم و به همه کارمندان و کارگرامون حقوق پرداخت می‌کردیم و همه اونها روی پیرول بودن. فقط با تکس رزولوشن پلاس مشاغل خود را زنده و پویا نگه دارید. خدا رو شکر IRS از طریق ERC بابت هر کارمند و کارگر به ما تا مبلغ 26,000 دلار پرداخت کرد که ما ازشون خیلی متشکریم. 866-909-001. اگر تا حالا برنج های متنوع رو امتحان کرده اید، وقتش رسیده که برنج باسماتی دانه درشت دیبا را انتخاب کنید. برنج هندی دیبا در دو اندازه های مختلف در فروشگاه های ایرانی در دسترس شماست. برنج دیبا با طعم و بوی ممتاز خود جلوه خاصی به میز ناهار و شام شما خواهد داد. احبه، چه برنجی، چه عطر و بویی. برنج باسماتی دیبا بهترین بهترین ها. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050 از شبکه جهانی تلویزیون پارس. چنانچه املاک یا اموالی در ایران دارید و امکان سفر به ایران را ندارید، ما در کنار شما هستیم تا با خیالی آسوده کلیه دارایی شما را به شما برگردانیم. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعت. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. به گزارش تایمز اسرائیل، نیروهای اسرائیلی عصر روز سه‌شنبه 21 آذر ماه در منطقه شجاعیه شهر غزه با کمین شبه نظامیان حماس مواجه شدند که در نتیجه آن 9 تن از جمله دو فرمانده ارشد ارتش کشته شدند. بر اساس این گزارش در رویداد دیگری یک نیروی اسرائیلی هم کشته شد. به این ترتیب اسرائیل متحمل بیشترین تلفات جنگی طی بیش از یک ماه گذشته در جنگ غزه شد. تایمز اسرائیل نوشت تعداد نظامیان کشته شده این کشور از زمان آغاز پاسخ اسرائیل به حمله حماس در 15 مهر ماه به 115 تن رسیده است. از سوی دیگر به گزارش رویترز، دفتر امور بشردوستانه سازمان ملل متحد روز چهارشنبه اعلام کرد که غزه به دلیل فروپاشی نظام بهداشتی و گسترش بیماری ناشی از ازدحام بیش از حد جمعیت با یک فاجعه بهداشت عمومی مواجه است. سازمان ملل و گروه‌های امدادی زنگ خطر شیوع بیماری‌های عفونی در غزه را به صدا درآوردند. از سوی دیگر رسانه‌های فلسطینی اعلام کردند که از روز سه‌شنبه تا بامداد چهارشنبه دست کم 7 مرد فلسطینی دیگر در این شهر در شمال کرانه باختری رود اردن کشته شدند. روزنامه یدوت آخرونوت مرگ 6 خرابکار در روز سه‌شنبه در جنین را تایید کرده و نوشت 2 تن از آنها در جریان تبادل آتش با نیروهای اسرائیلی کشته شده و 4 تن هم در حمله هوایی که توسط پهپاد اسرائیلی انجام شد از پای درآمدند. ارتش اسرائیل میگوید در عملیات در اردوگاه آوارگان جنین در کرانه باختری اشغالی صدها مظنون را بازداشت کرده است. در این عملیات بیش از 400 ساختمان توسط نیروهای ارتش اسرائیل بازرسی شده و اسرائیل میگوید که با مصادره مقادیر سلاح و مهمات در این عملیات زیرساخت‌های تروریستی را نابود کرده است. در خبری دیگر، صدها تن از اعضای خانواده‌های اسرائیلی‌های ربوده شده به دست حماس به غزه که از 2 ماه و 1 هفته پیش در اسارت این گروه افراطی هستند، روز چهارشنبه با وجود بارندگی و هوای سرد در اورشلیم در برابر مجتمع دفاتر نخست وزیری و وزارتخانه‌های اسرائیلی تجمع کرده و خواهان اقدام فوری کابینه برای آزادی عزیزان خود هستند. آنها در نوشته‌ها و شعارهای خود تاکید دارند که جان ربوده شدگان در معرض خطر است و هر لحظه برای رهایی آنها اهمیت دارد. این معترضان سه‌شنبه شب با مشعل در دست بنا به سنت عید یهودی هانوکا که این روزها برگزار می‌شود، پیاده و زیر باران به سوی اورشلیم حرکت کردند.
ایالات متحده و بریتانیا تحریم‌های تازه‌ای را علیه شماری از مقامات و تأمین کنندگان مالی حماس وضع کردند. وزارت امور خارجه ایالات متحده روز چهارشنبه با انتشار بیانیه‌ای از اعمال چهارمین دور تحریم‌ها علیه شبکه‌ای از مقامات و تأمین کنندگان مالی حماس در هماهنگی با بریتانیا که همزمان چندین مقام مهم حماس را هدف تحریم قرار می‌دهد خبر داد. در این بیانیه آمده همپیمانان و شرکای ما بر تعهدمان برای از بین بردن شبکه‌هایی که از جریان‌های مالی حماس پشتیبانی می‌کنند در چارچوب تلاش مستمر ما برای بازدارندگی و جلوگیری از فعالیت تروریستی آن گروه از میراسخ دارند. همچنین در بیانیه‌ای که وزارت دارایی آمریکا روز چهارشنبه منتشر کرد آمده که دور تازه تحریم‌ها مقامات اصلی حماس را که در مدیریت امور مالی این گروه دست دارند و منافع آن در خارج از کشور را نمایندگی می کنند هدف قرار می دهد. به گفته یه وزارت خزانه داری بریتانیا هم همزمان و در هماهنگی با ایالات متحده چندین تن از مقامات اصلی حماس را تحریم کرده است. مقامات اوکراینی روز چهارشنبه اعلام کردند که دومین حمله موشکی روسیه به کیف در هفته جاری دست کم 53 تن را زخمی کرد و به خانه ها و یک بیمارستان کودکان آسیب رساند. این در حالی است که ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین در سفر به واشنگتن و دیدار با مقامات آمریکایی خواستار ارائه کمک های بیشتر به کشورش شده است. به گزارش رویترز این حمله موشکی باعث شد که پنجره‌های مجتمع‌های آپارتمانی فرو بریزند و ساکنان وحشت زده به خیابان‌ها بیایند. نیروی هوایی اوکراین در شبکه پیام‌رسان تلگرام اعلام کرد که سامانه‌های پدافند هوایی اوکراین هر 10 موشک بالستیک را که حدود ساعت 3 بامداد پایتخت را هدف قرار داده بودند ساقط کردند. زلنسکی در تلگرام گفت که روز گذشته با جو بایدن رئیس جمهور آمریکا به توافق رسیدند که روی افزایش تعداد سامانه‌های دفاع هوایی در اوکراین کار کنند و افزود که حملات روسیه نشان دهنده اهمیت این تصمیم بوده است. میران گناشمند بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. درست انتخاب کنید. هیدری لا گروپ، وکیل رسمی دادگاه‌های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون‌ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدری لا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس 818-818-0707 hidarilagroup.com. با ریسیورهای خود کلنجار نروید. جلباکس HD 500 کامل ترین و ساده ترین ریسیور اینترنتی بدون نیاز به دیش، با بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبانهای فارسی، ارمنی، ترکی، دری، آشوری، آذری و کلیه رادیوهای فارسی زبان و بیش از 1,000,000 ساعت فیلم و سریال با وارانتی و قابل استفاده در سراسر جهان. برای سفارش با شماره 818-451-5678 همکنون تماس بگیرید. ویست ساید میدیکال فارمسی در 11968 ویلچر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران، دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در یک هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث.
تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری، فقط در یک هفته، دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز افک و نقل و انتقال ارز به آمریکا، شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. خبرها را دنبال میکنیم. دادستان‌های آلمان روز سه‌شنبه اعلام کردند که 27 تن از جمله یک نماینده پیشین پارلمان این کشور که دارای دیدگاه‌های راست افراطی هستند، به دلیل تلاش برای سرنگونی دولت با اتهامات تروریستی روبرو شدند و به زودی محاکمه خواهند شد. بر اساس بیانیه دادستان فدرال، 9 تن از مظنونان این پرونده که همگی شهروند آلمان هستند، متهم به عضویت در یک سازمان تروریستی هستند که در جولای سال 2021 با هدف سرنگونی دولت آلمان آن هم با حمله مسلحانه تأسیس شده بود. دادستان‌ها میگویند که آنها به مجموعه ای از تئوری‌های توطئه به ویژه درباره جنبش شهروندان رایش و ایدئولوژی کیوئنان اعتقاد دارند و متقاعد شده بودند که آلمان توسط یک به اصطلاح دولت پنهان اداره می‌شود. مدیرکل دفتر مدیریت بیماری‌های غیرواگیر وزارت بهداشت از بروز سالانه تا 90,000 مورد جدید سرطان در ایران خبر داد و گفت که سرطان‌های پستان، روده بزرگ، پروستات و ریه 4 سرطان شایع در ایران هستند. کوروش اعتماد بیش از 75% علل مرگ و میر در کشور را بیماری‌های غیرواگیر اعلام کرده و گفته است که سالانه 350,000 مرگ در کشور رخ می‌دهد که حدود 250,000 مورد به دلیل بیماری‌های غیرواگیر است. بر همین اساس اعلام شده که سالانه حدود 20,000 مرگ ناشی از سرطان در کشور رخ می‌دهد. این آمار در حالی است که در آخرین گزارش وزارت بهداشت جمهوری اسلامی آمده که سالانه 55,000 ایرانی بر اثر سرطان می‌میرند و ابتلا به سرطان در سال آینده افزایشی 43% را ثبت خواهد کرد. تسلا بیش از 2,000,000 خودروی فروخته شده در ایالات متحده را برای بروزرسانی سیستم خودران آنها فراخواند. اداره ملی ایمنی ترافیک بزرگراه‌های ایالات متحده روز چهارشنبه اعلام کرد که تسلا برای رفع برخی مشکلات نرم‌افزار خودروهای تولید شده توسط این شرکت را بروزرسانی خواهد کرد. این فراخوان بعد از پایان یک تحقیق 2 ساله اداره ملی ایمنی ترافیک آمریکا درباره تصادف‌های زنجیره‌ای در حین استفاده از سیستم خودران این دستگاه‌ها صادر شده است. گفته می‌شود که در این تصادفات چندین تن کشته شدند. تحقیقات نشان می‌دهد که برخی از رانندگان هنگام استفاده از سیستم خودران از توجه به ادامه مسیر غافل می‌شوند. بینندگان عزیز، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق فرمان آقای شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.